اگه پراپ تریدری و هنوز موفق نشدی که پراپ پاس کنی و پول ازش برداشت کنی، توی این ویدیو میخوام یه مسیر کلی بهت بگم که تو از کجا شروع کنی، چه چیزایی رعایت کنی توی مسیر میتونی به اون موفقیتی که میخوای برسی. همه چیزایی که میخوام بگم تجربه شخصی خودم و کسایی هستش که باهاشون در ارتباط بودم و متاسفانه تجربه شکست خورده ها کسایی که باهاشون در ارتباط بودم اونا رو میخوام بهتون بگم و تجربه کسی که خودش تونسته از پراپ پول برداشت کنه. یه مسیر حالا من روی این کاغذ نوشتم که چه کارهایی خود من رعایت کردم تونستم پراپ پاس کنم، توی اکانت ریل تصمیم هیجانی نگیرم، وقتی به یه سودی میرسه حالا اون سوده یه جورایی لاک کنم، قفلش کنم، دیگه روش ترید نزنم و برداشت کنم. کل اینا رو میخوام بهتون بگم. صبور باش و اگه نمیخوای تا آخر ویدیو رو ببینی همین الان لطفاً ویدیو رو ببند و برو. یعنی یه نکته بخوای یاد بگیری ویدیو رو ببندی، اوکی به ریل میرسی داستان میشه. میخوای چند تا پراپ از چند تا شرکت بگیری و همه اینا رو گوش کن دیگه. نمیدونم 10 دقیقه 15 دقیقه وقت بذار برای خودت. برای من نیستش، یعنی پول تو جیب من نمیاد که این ویدیو رو داری میبینی، ولی برای اینکه پول تو جیبت بیاد، پول بمونه، رشدش بدی، لازمه که حرفای کسی رو گوش بدی که کاری که تو میخوای انجام بدی رو انجام داده. ببین، قبل از اینکه صحبتامو شروع کنم از چه شرکتی بخوام پراپ بخرم و اینجور چیزا رو بخوام جواب بدم، شرکت‌های خیلی زیادی هستن. من بارها گفتم و باز هم میگم، هر وقت صحبت پراپ میشه کاملا رو کراس بگم هیچ شرکتی دوست نداره تریدر سودده داشته باشه داخلش. همه دنبال بهونه و قوانین مسخره هستن که اون تریدری که اون همه زحمت کشیده در نهایت حسابش از دست بده، پولشو بهش ندن، بگن فلان قانون ما رو نقض کرد. یه سری قوانین مخفی دارن، قانون نانوشته، ریسکت اینجوری شد، در لپتاپ و محکم کوبیدی. این مثال همیشه میزنم، اینا هستش. پراپای خارجی هم همینجوری هست. و برای اینکه کل قوانین رو بخوای یه جورایی دور بزنی و هیچ قانونی دست و پاگیرت نباشه، باید یه پلن مشخص و تکرار شونده داشته باشی. اولین چیزی که اینجا نوشتم استراتژی مشخص و تکرار شونده داشته باشی. یعنی مثلا فقط ریوارد 1/2 بگیری، ریسکت ثابت باشه 1% یا نیم درصد، یا حالا پر ریسک میخوای بزنی 1.5-2% که اصلا پیشنهاد نمیدم. و یه چیزی باشه که فقط همون کار رو انجام بدی و اگه این کار رو انجام بدی نه معدل، نه قانون 20%، 40%، نه اون 80% و ترید قمارگونه و هیچ قانونی اذیتت نمیکنه، حتی ریسک شناور. چون یک معامله داری که حالا شاید 2 بار معامله باز کنی 2% تو بخوای ریسک کنی که برمیگرده به اون شرکتی که ازش اکانت میخری. و همین دیگه. توی این ویدیو هم نمیخوام چی رو معرفی کنم، کد تخفیف فلان برو پراپ بخر. خودت باید بری تحقیق بررسی رو انجام بدی. من یه لینک بیشتر ندارم، یه لینک میذارم توی دیسکریپشن، دوست داشتی میتونی از این شرکت اکانت پراپتو بخری. خود من بعد از برداشت هایی که از بقیه شرکت رو داشتم الان توی این شرکت دارم فعالیت میکنم، یعنی اکانت جدید 50K خریدم و انشالله حالا بریم جلو پاسش کنیم. پس برگردیم به بحثمون. اولین و مهمترین چیز اینه که یه استراتژی مشخص و تکرار شونده داشته باشی، بدونی که این پلن سود میده، تکرار شوندگی بالایی داره و من میخوام طبق همون قوانین ترید کنم. قوانین باید واسه خود یه سری قانون مشخص کنی. پراپ که خودش یه قانون سرسخت گذاشته و به نظر من خیلی بدم نیست. اینکه تو درودان 5% 12% نخوری که اصلا آلردی همه تریدر رو باید اینو داشته باشن، نباید اونقدر حسابو ببری توی ضرر. هیچ سرمایه گذاری دوست نداره به اون آدم اینقدر پول بده که حالا روش کار کنه و 80% برداره و اینجور داستانا. پس مدیریت ریسک سرمایه باید داشته باشی. ولی راجع به مدیریت سرمایه توی حالا دنیا که من همه محتواها رو بررسی نمی‌کنم، ولی توی ایران خودمون ندیدم کسی رو که راجع به مدیریت سرمایه خرید چند اکانت صحبت کنه. خیلی بحث مهمیه، به خاطر همین میگم حتما تا آخر این ویدیو رو ببین، چون نکته‌هایی که اینجا نوشتم خیلی با ارزشه و شما داری مفتی می‌بینیش. نوش جونت. ببین، تو اگه $500 پول داری نمیخواد بری یه اکانت $100,000 بخری. یه اکانت $100,000 رو میتونی 4 تا 25K بگیری، 2 تا 50,000 تا بگیری، یا مثلا 7 تا 8 تا اکانت 10-15,000 دلاری بگیری. چرا میگم این کار انجام بده؟ به خاطر اینکه تو اگه چند تا اکانت داشته باشی دستت خیلی بازه از چند لحاظ. ببین، یه دونه اکانت رو پاس میکنی ریل مثلا 10% رسود، کاری که من خودم انجام دادم، اکانت 25K
2500 تا توی سود بود، کلا ولش کردم تا یک ماه. البته برداشت اولم $1000 بود که یک ماه صبر کردم برداشتش برسه. میدونم من اینجا $1000 دارم دیگه، روی این ترید نمیکنم که سودش زیاد و کم بشه، این میمونه. میرم روی اکانت دوم، رو اون ترید میکنم، اونو پاس میکنم، این میرسه به مرحله دوم. از اون طرف ریلم یک ماهش تموم شده، اون پولی که واسه من بود میاد توی جیبم. دوباره روی ریل ترید میزنم، این به $2500 سود رسید که توی توییتر و اینستا گذاشتمش. و حالا سرتیفیکیت اینجور چیزا هم شاید اینجا عکس بدم بذارم بچه‌ها که اینطوریه. تو یه اکانت رو به سود میرسونی دیگه، دستت خیلی بازه. یه دونه از اکانت‌ها شاید استراتژیت مثلا 3 تا استاپ پشت سر همش بیفته توی اون اکانت که اینجوری واقعا تو ریسکت پخش شده، مدیریت سرمایه داشتی و دستت خیلی بازه و میتونی مثلا روی یه اکانت ترید کنی اونو از دست بدی، انگار مثلا 5 تا جون داری. به جای اینکه یه اکانت $100,000 بگیری که یه دوران 10% 12% بخوری و کلش از بین بره، تو اگه مثلا 6 تا اکانت بگیری انگار 6 بار اجازه داری 12% ضرر کنی که بعیده دیگه، بالاخره یکیش ریل میشه. و اگه یه دونه‌شو به ریل برسونی و سود خوبی هم ازش برداشت کنی، سود زیادی هم نمیخوای، مثلا $300 $400 $500، کل پولی که پرداخت کردی اون اکانت ها رو خریدی برمیگرده، ولی اون زمانه بر نمیگرده که حالا منطقیه دیگه، اون زمان بهت تجربه اضافه کرده برای اکانت های بیشتر. پس این شد راجع به مدیریت سرمایه خرید چند اکانتی. حتما پولی که میخوای پرداخت کنی، حتی اگه اکانت $6000 میخوای بخری، برو دنبال شرکتی که چه میدونم $3000 شاید داشته باشن، 2 تا بخر. خب این خیلی بهتره تا اینکه تک اکانت باشی. به هیچ وجه تک اکانتی نباش، مگر اینکه دیگه واقعا خیلی پولت کمه، یه دونه اکانت رو بخر، حالا برو جلوی ان شاءالله پاس میشه برداشت میکنی. بعد که پولدار شدی، پول دستت بود، چند تا اکانت بخر. حتما این نکته رو رعایت کن، خیلی بهت کمک میکنه از لحاظ روانشناسیش، مدیریت ریسک، مدیریت سرمایه، اون راحتی ترید کردن دستت باز خیلی مزیت داره، اصلا هیچ عیبی نداره این کار. خوبه دیگه انجامش بدید اگه دوست داشتید. اگه هم دوست نداشتی میتونی بری خودت تجربه کنی، تک اکانتی بری جلو، بار روانیش بیاد اذیتت کنه و الاف کنی خودتو. یه جوری خیلی ساده بخوام بگم، یه اکانتو 1 ماه 2 ماه پاس میکنی، به ریل میرسه، 30 روز بعد برداشت میخوای کنی، میگن این قوانین توی این اکانت مثلا نقض شده، کلا هر چیز زحمت کشیدی پر. خب تو میتونی 1-2 تا اکانت داشته باشی، بعد اینجوری نیستش که توی 6 تا اکانت یک ترید رو بزنی ها، کلا مثلا یه 2 تا اکانت رو با هم پیش ببر، توی یکیش فقط ترید کن، نمیدونم یه همچین کارهایی باید انجام بدی، اونا سیف بمونه. ماهی یه دونه ترید میزنی که اون اکانت فریز نشه، ماهی یه دونه 100 باید ترید کنی که اون اکانت ها نپره، باید فعال باشه. مورد بعدی که اینجا نوشتم، بررسی قوانین سایت ها، انتخاب متناسب با استراتژی. ببین استراتژی که داری، ریسک بیلوارد چند وین ریتش و اینجور چیزا رو بررسی کن. نمیدونم ترید زیر 30 ثانیه داری، همه اینا رو باید ببینی که تو چجوری ترید میکنی، با قوانین اون شرکتی که میخوای ازش اکانت بخری مطابقت میدی، ببینی که اوکی دست و پاگیر هست یا نه. اگه دست و پاگیر بود، قانون اون شرکت رو که نمیتونی عوض کنی، ولی کاری که خودت میتونی انجام بدی و میتونی تغییر بدی که یه شرکت دیگه ثبت نام کنی. ببین راجب قانون‌هایی که پراپا گذاشتن راجب ریسک منیجمنت خودشونه، اینجوری میگن قانون 80%، قانون ثبات معامله گری و ریسک شناور، که خیلی ساده میخوام توضیح بدم، همینجوری یه تک دارم صحبت میکنم، کات خاصی هم نداره ویدیو. قانون 80% به خاطر ترید قمارگونه اینجوری تعریفش میکنن همه سایت ها. مثلا من وقتی میخوام $1000 برداشت کنم، اگه 5-6 تا ترید زدم، نباید توی یک ترید بیشتر از 80% اون مبلغ رو توی اون سود کرده باشم. $1000 میخوام برداشت کنم، توی یه ترید $820 سود کردم، این یعنی 80% اون سود رو شامل شده. توی 6 تا ترید یه دونه $50 $20 $10 که مجموع اینا شده $1000. شرکت پراپ میگه تو معامله قمارگونه داشتی، 80% سود توی یک معامله است، من سود تو رو نمیرم، باید انقدر ترید کنی که مثلا تریدهای $800 $400 داشته باشی که این 80% گم بشه، دوش بشه 70%. خیلی دست و پاگیر نیست اونقدری که بخوای مثلا بگی وای این قانونش عجیب غریبه. من خیلی از تریدایی که زدم روی 70-75% بستم رفته، ریوارد 6-7 میده، میتونی بگیری، ولی نذار بیشتر از 80% بشه. همیشه یه ماشین حساب می‌زدم، مثلا $1640 بود روی 25 یادم نیستش، انقدر ماشین حساب زدم عدداشو حفظم.
به جای اینکه اونقدر تارگت بذارم توی یک معامله 75% مثلا سود میگرفتم. اینجوری بود. توی چالش ها دست و پاگیر، اکانت تو ممکنه از دست بدی یا ریست بشه، ولی توی اکانت ریل وقتی قانون 80% میخوره تا جایی که من اطلاع دارم بهت اجازه ترید میدن که بیشتر ترید کنی که اون 80% یه جورایی حل بشه توی این سودت. باید بیشتر سود بگیری که اون اوکی بشه. پس این شد بررسی قوانین شرکت ها. قانون 80%، قانون ثبات معامله گری یا اون معدل و میانگین و اینجور چیزا رو بخوام بگم، باز هم مثال $1000. وقتی میخوای $1000 برداشت کنی، حالا یکی ثباتش 20%، یکی 40%، یه همچین چیزی. 20% یعنی توی یک روز نباید بیشتر از $200 سود کرده باشی. اگه یه روز مثلا $300 داشته باشی، این روز $300 سود کردی، بقیه روزا 100، 150، 200 اینجوریه. این 30% میشه، این $300 میشه 30% اون $1000 که میخوای برداشت کنی. پس اون قانون 20% شاملت میشه که باید ادامه بدی تا جایی که من میدونم و مطمئنم. یه ترید دیگه بزنی بشه $1300، این دیگه میاد پایین تر از 30%، یه جورایی حل میشه دوباره توی اون مبلغ. پس اینا راه حلایی هستش که داره، ولی دست و پاگیره. یه سری شرکت ها هستن همه این قوانین رو گذاشتن، یعنی ریسک منیجمنت یه جوری سفت و سخت وایساده که پول نده، هم 80% گذاشته، هم ثبات 20%، 40%، هم از اون طرف ریسک شناور. ولی لینکی حالا پایین همین ویدیو گذاشتم اکانت خریدم به خاطر همین بود که فقط و فقط قانون ریسک شناور داره. پس 80% و 20% و 40% معامله‌گر ثبات معامله‌گری رو بهتون گفتم. بریم سر وقت ریسک شناور. این قانون اینجوریه که میگه تو نباید مجموع ترید های بازت بیشتر از مثلا 3% اکانت رو ببری توی ضرر. یعنی معامله بازهای من نباید منفی 3% یا 2% باشه، بستگی به اون نوع اکانت و شرکتی که ازش پراپ میخرید این درصد متغیره. و به نظر من اصلا قانون دست و پاگیری نیست، برعکس خیلی هم کمک کننده است که تو نخوای ریسکی وارد معاملات بشی که یهو 3% اکانت رو ببری پایین، 6% بیاری بالا، هی اینجوری نوسان کنه. بهترین قانونی هستش که به نظر من میتونه به تریدر کمک کنه که تریدهای منطقی بزنه. حالا کاری که من انجام میدم خودم 1 به 2 گرفتن 1% ریسک میکنم و اصلا هیچ قانونی تا حالا نتونسته منو خرد کنه، به خاطر همین خیلی راحت پولو میدن. یه چیز ساده و مشخص واسه خودم تعیین کردم و طبق همون ترید میکنم. یعنی استیتمنت منو اگه ببینید، اینم باز سعی میکنم عکسشو اینجاها بذارم. همیشه ضررهام روی اون اکانت 25 کاریه 250 تا $280 بود 1%، سودهای 480 تا $530 2%، 2 برابر اون ضررهایی که داشتم. و بررسی تمامی ترید هایی که زدیم، بریم سراغ مورد بعدی. بذار ببینم کدوم مهمتره که زودتر بگم، چون میدونم همتون تا آخر ویدیو نمیمونید. چند اکانت همزمان ترید نزن، دونه دونه پاس کن. اینو که بهتون گفتم توی مدیریت سرمایه خرید چند تا اکانت، پس سعی کنید که دونه دونه اکانت ها رو پاس کنید. خودکارمو گذاشتم اون طرف، می‌خواستم خط بزنم. این از این. اکسپرت مدیریت سرمایه خیلی مهمه. تو باید واسه خودت مشخص کنی اون ریسک معامله‌ای که تعیین می‌کنی همیشه ثابت باشه. اینکه بخوای یه بار $100 ضرر کنی، یه بار $300، اصلا اون بالانس نمیشه دیگه. یه جورایی استیتمنتت به هم میریزه. باید مثلا از اون طرف یه بار $600 سود کنی که این 2 برابرش جبران بشه، یه بار $200. سعی کن همیشه با ریسک ثابت ترید کنی. اکسپرت مدیریت سرمایه هم اگه بلد نیستی، لینکش فکر میکنم سمت چپ یوتیوب این بالا میاد، روی این بزنی ویدیوی آموزشیش هست. آخر این ویدیو هم عکسشو میذارم که روش کلیک کنید مستقیم میرید اونجا. خیلی ساده است، یه ابزاره که بهتون کمک میکنه که ریسکتون همیشه ثابت باشه. برای من مثلا همیشه $250 یا $500 روی اکانت 50,000 تایی. با اون ترید کن، دستی ترید نکن، با گوشی که یه حالت گیم میده ترید نکن. بشین پای کارت جدی. اگه میخوای پول خوب در بیاری، خوبم باید کار کنی و واسهش ارزش قائل شی. مورد بعدی، واسه من حقیقتا اینجوریه، شما رو نمیدونم. سیو سود، ریسک فری، اینکه اینجا انقدر سودو ببندم، استاپو بیارم بالا، تارگتمو اینجوری کنم، من اصلا معامله‌مو انگولک نمی‌کنم. وقتی روی دکمه بای و سل میزنم تمومه، یا معامله استاپ میشه یا سود میده. همینقدر واسه خودم سادهش کردم، نه ریسک فری میشه، نه بخشی از سود رو میبندم، نه تارگتمو جابجا میکنم، نه استاپو جابجا میکنم. به خاطر همین
نه بازار میتونه منو اذیت کنه که چه میدونم یه بار استاپ بزنه، یه بار سیو سود، یه بار تارگتمو موی فعال نکنه. نه پراپ. این خیلی ترکیب برنده‌ای هستش و واقعا کمتر کسی همچین کاری میکنه که نه بازار که به این نه وحشی بگم چی بگم، بازاری که همه رو اذیت میکنه پولشون رو میگیره میتونه منو بندازه بیرون. نه شرکت پراپ میتونه گیر بده، چون قانون مشخصیه واسه خودم تعیین کردم، هم از اون ریسک شناوره پایین‌تره، هم قانون 20% 40% ثبات تریدری دارم، هم 80% شاملم نمیشه. همه اینا توی همین کلا خط میخوره، یعنی هیچ قانونی نیستش که بتونه به من گیر بده، مگه اینکه چه میدونم خوششون نیاد از من بگم پول نمیدیم به تو. همه چیزایی که نوشتم و بهتون گفتم، بجز این آخری که از همه مهمتره برای کسایی که بالاخره تا آخر ویدیو موندن، اینم بهتون بگم. این خیلی مهمه و بهتون کمک میکنه که اون مسیر رو بازنگری کنی. چیزی که واسه خودم اتفاق افتاد، توی توییتر گفتم 3 ماه توی یه اکانت گیری کرده بودم، یه اکانت 25K 3 ماه بود فیکس. بعد از اینکه اون مشکل حل شد، حالا نمیتونم بگم مشکلی چیه چون تو استراتژی من که نمیدونی چیه، حالا یه اشاره ریز میکنم. بعد از اینکه حل شد، بعد از 3 ماه پاس کردن مرحله اول، توی 2 روز مرحله دوم پاس شد. ریلم 2 روز ترید کردم، بعد از 1 ماه هم برداشت سود. دوباره ریل مرحله دومش توی 4 روز معاملاتی، توی 5 روز 10% اکانت سود کردم، $2500 که روی اکانت 25 به نظر من خوبه دیگه. 200 میلیون سود مگه بده؟ اینو میخوام بهت بگم که چجوری من این مشکل رو حل کردم. ژورنال نویسیه. هنوز راجع به این ویدیو کامل نذاشتم، ولی یه اشاره ریز میکنم. اگه میخوای ضررهات کمتر بشه و سودات بیشتر بشه، باید شنبه یک شنبه که بازار تعطیله تک تک معاملاتی که زدی رو بررسی کنی. شنبه یک شنبه نه بشینی پاشا همون روزی که داری ترید میکنی باید ثبتش کنی. کاری که من انجام میدم، یه گروه تلگرامی زدم و میام از این ویدیو گردای تلگرامی میذارم، تاپیک بندی کردم، مثلا دوشنبه سه‌شنبه، دوشنبه که نه، ویک 1 ویک 2 ویک 3 و اینجور چیزا. میام میذارم آقا من یورو رو به خاطر این بای زدم، استاپ اینجا فلانجا، به این دلیل ورود کردم به معامله. یه ویدیوی 30 ثانیه یه دقیقه‌ای از اون معامله میگیرم، بعدش هم که نتیجه داد یا استاپ خورد دوباره میذارم که آقا این استاپش خورد، این سود شد. بعد شنبه یک شنبه میام دونه دونه اینا رو بررسی میکنم و میفهمم که چرا دارم اشتباه میکنم. حالا کاری که من کردم مشکلم حل شد این نیست، این کاریه که دیگه شما باید انجام بدی که به اون مشکل برسی. من وقتی دیدم که هم چند تا نماد و چند تا استراتژی و چند تا چیز رو با هم قاطی کردم توی یه اکانت، نمیتونم به سود برسم. هم طلا، هم یورو، پوند، داو جونز ترید میکردم، تایمای مختلف با استراتژی های مختلف. مثلا یه بار خط روند و اینجور چیزا بود، اسمارت مانی، آی سی تی، استراتژی مکانیکی. این 4 تا جمع شده بود پیش هم. یه بار این سود میداد، این ضرر میشد، این ضرر نمیداد، این سود میشد، این ضرر میشد. همینجوری قاطی پاتی رو رفتیم جلو که اکانت کلا فلج بود، نه از دست میرفت نه به سود میرسید، یعنی اون چالش پاس نمیشد. خلاصه به هر زوری بود من اینو کلا حذفش کردم، چسبیدم به اون استراتژی که تکرار شوندگی، همون که اول بهتون گفتم، تکرار شوندگی بالایی داره، وین ریتش بهتره و خودم باهاش بیشتر حال میکنم. کلا با یه استراتژی ترید زدم، یه استراتژی ثابت و تکرار شونده، و نتیجهش این شد که توی حالا بعد از اون 3 ماهی که پاس شد، اونم یه هفته طول کشید، توی 2 روز مرحله بعدی پاس شد. برداشتایی هم که زدم اولیش توی 2 روز بود، دومی هم توی 5 روز بود که یه دونه 3%، یه دونه هم 10%، که به نظر من این عدد واقعا عدد خیلی خوبیه. یه هفته 10% روی 25 کا گرفتن کار هر کسی نیست، چون توی اون مسیر داشتم میرفتم جلو، رفته رفته لول اپ میشی دیگه. این برای تو هم اتفاق میفته، به شرطی که ژورنال نویسی رو داشته باشی، رو کاغذ بنویس، عکس بگیر، اسکرین رکورد بگیر، هر کاری که دوست داری انجام بده. ولی اگه دوست داری تجربه 7 ساله کمکت کنه، این گوشی تو برمی‌داری میری تو تلگرام، از این ویدیو مسیج گردا توی گروه میذاری، یا ویدیو ازش میگیری روش حرف میزنی، کسی هم قرار نیست ببینه، خودتی و خودت. من به این دلیل وارد این معامله شدم. همین ثبتش میکنی و بعد بررسی میکنی. این کار بهت کمک میکنه که ترید هایی که ضرر کردی کمتر بشه، ترید هایی که سود کردی و با چشم میبینی چرا من این کارو کردم سود شده، اینو بیشتر تکرار میکنم، اینو کمتر انجام میدم. خود به خود ضررات کمتر میشه، سودت بیشتر میشه. پس ژورنال نویسی و بذار قشنگ بگم، پس ثبت ژورنال رو جدی بگیر، چون ژورنال نویسی میگم فکر میکنی باید حتما بنویسیش. این بود نکاتی که
به من کمک کرد حقیقتا پراپمو پاس کنم. ژورنال حقیقتا خیلی نیستمش الان تو لول من، آره، ولی تو باید این کار رو انجام بدی. من خودم یه نگاه ریز انداختم، فهمیدم با 4 تا استراتژی توی یه اکانت نمیشه ترید کرد. یه قرمه سبزی که چه میدونم توش لپه قیمه و بادمجون و سیب زمینی سرخ کردم داره انگار، یه جوریه. همین نکته ای نمونده که بخوام بهتون بگم. راجع به استراتژی هم اگه دوست دارید ترید و خوب و مشی یاد بگیری، اینو باید اول ویدیو میگفتم تبلیغ میکردم، ولی الان میگم. دوره اسمارت مانی من واقعا میتونه معجزه کنه. دوره‌ای که 5 ساعت بیا فکر میکنم زیر 5 ساعت، نمیدونم، کلا دوره های من زیر 10 ساعت هستش. میتونه بهت کمک کنه که توی این بازار وحشی خیلی ساده و منطقی ترید کنی و پول در بیاری. کنارش هم کانال لایف ترید داره که من میام 4 تا بررسی میکنم، نواحی که خودم ترید میکنم و بر اساس مطالب دوره‌ای که تدریس شده به بچه‌ها میگم. اگه میخواید توی دوره شرکت کنید، SMC اینو توی دایرکت اینستا بفرستید، یه 7 دقیقه وایس میاد که اونو باید گوش بدی. هر وقت اونو تا آخر گوش دادی میگم هایلایت فلانو ببین، یه مسیری رو باید طی کنی. بعدش اگه شرایطشو داشتی میتونی بیای توی دوره. اینجوری نیستش که بگم این لینک برو پرداخت کن بیا توی دوره، چون هر کسی حقیقتا مناسب دوره من نیست. نمیدونم، می‌خواستم هر کسی لیاقتشو نداره، شاید اینم درست باشه. خلاصه که آره، اگه دوست داشتی با هم پول در بیاریم، اونجا هم من در خدمتم. میتونی همین کارهایی که من انجام میدم و تو هم یاد بگیری برای خودت انجام بدی. اگرم که استراتژی مشخص داری، راه حلش همین چیزایی بود که توی ویدیو گفتم، میتونی اینا رو رعایت کنی و پول در بیاری. توی کامنت هم نظرتون رو بگید راجع به این ویدیو و بگید که محتوای بعدی راجع به چی باشه. خودم پایه‌ام که راجع به ژورنال نویسی بیشتر صحبت کنم، یعنی اون گروه تلگرامی رو کامل بهتون یاد بدم که چه جوری ثبت می‌کنم با تاریخ و زمان و اینجور چیزها. و همین دیگه، توی کامنت ها بگید. من بعد از 6 ماه فکر کنم دارم ویدیو تولید میکنم توی یوتیوب. اینا رو بگید که ادامه دار باشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.